4 5 6 7 8 9 10. بینندگان عزیز سلام. خدا کند همه شما جور و صحتمند باشین. خوش آمدین به برنامه نورروزی نگینها با من مهناز عالم. بسیار خوشحال هستم که امشب شب سال نو میمان خانه های شما هستم. پیش از همه میخوایم که سال نو به تمام هموطنان عزیزم تبریک بگویم. یک سال پر از خوشی داشته باشین و با امید ازی که در مملکت عزیز ما افغانستان یک صلح و آرامی بیاید. برنامه امروز ما دو بخش دارد. بخش اول ما راجع به نورروز است و بخش دوم ما راجع به صفحه‌های اجتماعی است. بسیار برنامه جالب براتان در نظر گرفتیم. از او خاطر با ما تا آخر یک جا باشید. به نام خداوند یکتا برنامه امروز را آغاز میکنم. بخش اول ما راجع به نورروز است. نورروز یعنی چی؟ نورروز یعنی یک روز نو برای آغاز یک سال نو. قسمه که میفهمین دوستای عزیز، مردم هر مملکت هر جا در تاریخ‌های مختلف سال نو خود تجلیل میکنن. مثلا مردم عیسوی سال نو خود در جنوری اول تجلیل میکنن و چینایی ها هم در تاریخ خاص خود سال نو خود تجلیل میکنن. اما ما افغانا سال نو ما در یک روز بسیار مهم است، روز اول بهار، که نه تنها سال نو ما افغانا است بلکه سال نو مردم مملکت های دیگر جا هم است، مثلا ایران و تاجیکستان. ما زیاد رسم رواج نوروزی داریم. یکیش 7 میوه جور کردن. 7 میوه از 7 میوه خشک جور میشه و اینجا قسمه که میبینین یک کاسه 7 میوه داریم که مادر جان پدر جانم زیاد سر زحمت کشیدن تا که جور کنن برم و این میاله اکثرم میچشم. از اوش یک از اوش میگیریم در کاسگک. باز من از کل چیز که میفهمین که چیز زیاد خوشم میاد زردولوگکایش که تر میکنن بسیار واقعا خوبش میشه. اینه یک دانه پستاو میگیریم. نمیخوایم که زیاد وقت بگیریم. یک نوش جان کنین. واو بیخی بسیار یک مزه‌دار چیز است دوست عزیز. حتما امتحان کنین. و من وقتی که 7 میوه رو میبینم دوستای عزیز بسیار رنگارنگ است و وقتی که من 7 میوه رو میبینم بهار در یادم میاد. خاطر بهار در بهار گلا شکوفه میکنن، سبزا پس میشه. خب رسم رواج دیگه نوروزی ما ایست که ما سمنک پوزه میکنیم. شاید در دکانای افغانی ما دیده باشین سمنک در وقت سال نو که من حتما شما را تشویق میکنم تا که سمنک بگیرین از افغان سوپرمارکت. واقعا یک سمنک مزه‌دار است. سمنک از گندم جور میشه و خودش یک شیرینی طبیعی داره. وقتی که ما سمنک میمونیم که جوش کنن این تیره شده میره و شیرین هم شده میره. میله های شب تا صبح در افغانستان برگزار میشدن تا که سمنک پخته شود و در این میله ها دخترها و خانم ها شرکت میکردن که سمنک پخته میکردن با کمک پسرها و مردا و یک خواندن میخواندن. سمنک در جوش ما کبچه زنیم، دیگران در خواب ما دبچه زنیم. سمنک نظر بهار است، میله شب زنده دار است. این خوشی سال یک بار است، سال دیگر یا نصیب. شاید صدای مقدر خوب نبوده باشه اما خواندم دیگه شعرش براتون. یک رواج دیگر داریم که جشن دهقانان در افغانستان برگزار میشه و در این جشن دهقانان شرکت میکنن و برنامه های جالب می داشته باشن که برای دیدنش نفرای دولت میرن و مردم هم میرن برای دیدنش. شاید
سانتا کلاus شما بشناسین. یک باور داره عیسوی ها مخصوصا طفلایشان که یک کس هست به نام سانتا کلاus که در شب کریسمس برشان تحفه میاره. ما در افغانستان خاله نوروزی داریم و خاله نوروزی مذهبی نیست بلکه البته یک باور است که کلانا جور کردن تا که طفلا و نوجوانا در روز سال نو مصروف باشن. این گپ چه قسم گپ است؟ خاله نوروزی در یک گاز شیشته و گاز میخوره. یک طرفش باران است و طرف دیگهش افتاو است. همگی از خاله نوروزی میخواین تا که طرف افتاو خود پرته و نه طرف باران، از خاطر که طرف باران خود پرته باز در روز سال نو چی میشه؟ باران میباره و کالای نو که میپوشن وقتی که بیرون میرن تر میشه. از خاطر از خاله نوروزی خواهش میکنه تا که طرف افتاو خود پرته. این یک رسم رواج است بین نفرای نامزاد. خانواده داماد به عروس زیاد تحفه میبره و در این تحفه حتما باید است که جلبی و ماهی باشد و کلچه‌های نوروزی که هر رنگش است. در افغانستان زیاد میله های برگزار میشه در روز سال نو، البته که فامیلا یک جا میشن، طفلا ساتیری میکنن، میرن کندی پشمک برای خود میخرن. مادر همیشه قصای کندی پشمک برام میکنه. او که ساتیری سر چی که دلشان شد میخواین میگیرن. یک روز بسیار خوشایند است به مردم ما. با امید ازی که یک سال آرامی بیاید در مملکت عزیز ما افغانستان تا مردم ما بتانن که این روزا به خوشی سپری کنن و بدون جیرخونی. The first part of my show is going to be about Nowruz. What is Nowruz? Nowruz is a new day to start a new year. As you all know, different people from different countries celebrate their New Year's on specific dates. For example, Christians celebrate their New Year on January the 1st, and Chinese people celebrate their Chinese New Year on whatever day it was. But we Afghans celebrate our New Year, Nowruz, on the first day of spring. This isn't only the new year for us Afghans, but it is also for Iranians, people from Tajikistan, and many other countries. We have many traditions for Nowruz. The first, making haft mewa. And haft mewa is made out of 7 dried fruits. And it does mean in Dari, haft mewa means 7 fruits. Here I have a lovely bowl of haft mewa with me. Look at how beautiful it is. My parents have worked so hard to make this. Days of effort. And the first clip I showed you guys me trying the pistachio from it, but now I'm just going to have the remainder of it. Let's give it a taste test. Very refreshing, yummy, sweet, and delicious. All natural, by the way. So, no sugar added. And when I look at this haft mewa, you know what I think of? I think of spring. Why? Because during spring, flowers bloom and grass grows again and everything from nature comes alive again after the winter. And it's so colorful because of all of the dried fruits that have been put into it that it really does remind you of spring. We also have another tradition, which is making samanak. Now, you might be wondering, what is samanak? You've probably seen it in Afghan supermarkets, and I highly encourage you guys to go to Afghan supermarket, which is located in Markham, to get the best samanak. It is absolutely delicious. And samanak is made out of fermented wheat. It has a natural sweetness. So what we do is we let samanak boil, and it gets thicker and thicker and sweeter. Overnight picnics would be held in Afghanistan, and girls and women would participate in them, and with the help of boys and men, they would, cook the samanak, and they would sing the song. سمنک در جوش ما کفچه زنیم دیگران در خواب ما دبچه زنیم سمنک نظر بهار است
میله شب زنده دار است، این خوشی سال یک بار است، سال دیگر یا نصیب. My voice may not be the best for singing, but I just read it to you guys. So we also have another tradition in Afghanistan, and we would have a farmers festival. And what farmers would do, they would have interesting shows, and people from the government would come to see them, and also people from anywhere in the country would come to see these lovely farmers having their epic shows and participate in their festival. You've probably heard of Santa Claus, and do you know who Santa Claus is? Well, Christians have a belief that on Christmas Eve, Santa Claus will come and give them presents. We Afghans have Khala Nowruzi, which is not a religious belief, but it's just for fun. And adults have made up this belief for kids and teens to be really, really busy during Nowruz thinking about her. The belief is that Khala Nowruzi is on a swing and she's swinging. One side of her there's rain, the other side of her there's the sun. And it's nice and sunny. Everyone is praying that Khala Nowruzi does not fall towards the rain, because if she falls towards the rain, then it's going to rain on Nowruz Day, New Year's Day. And what's going to happen when they go outside? All of their new clothes are going to get wet. So everyone prays to God that Khala Nowruzi falls towards the sunlight. This is a tradition between couples, and this is for when they're engaged, not married. The groom side of the family brings lots of gifts to the bride. And in these gifts, there must be fish, jalebi, and Nowruz cookies. And Nowruz cookies come in different colors, so they're nice and colorful. In our lovely country of Afghanistan, picnics are held everywhere. Families get together on Nowruz Day, and kids are having so much fun. They're having cotton candy, said by my mom, and they're participating in so many games and having the best time of their life. I hope that in our lovely country, Afghanistan, there's peace so that our fellow Afghans can spend this day with lots of happiness and they don't go through anything upsetting. Amen. حالا دوستای عزیز یک وقفه کوتاه میگیریم و برمیگردیم. برآمد باد صبح و بوی نوروز، برآمد باد صبح و بوی نوروز، و کام دوستان و بخت پیروز. مبارک بادت این سال و هم از سال، مبارک بادت این سال و هم از سال، همایون بادت این روز و همه روز. چو آتش در درخت افگند گلنار، چو آتش در درخت افگند گلنار، دگر من قلمنه آتش میفروز. چو نرگس چشم بخت از خواب برخاست، چو نرگس چشم بخت از خواب برخاست، اسدگو دشمنان را دیده بردوز. بهار خرم است ای گل کجایی، بهار خرم است ای گل کجایی، که بینی بلبلان را ناله و سوز. جهان بی ما بسی بود است و باشد، جهان بی ما بسی بود است و باشد، برادر جز نکونامی میندوز. نکویی کن که دولت بینی از بخت، نکویی کن که دولت بینی از بخت، مبر فرمان بدگوی بدآموز. برآمد باد صبح و بوی نوروز، برآمد باد صبح و بوی نوروز، به کام دوستان و بخت پیروز. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و این بخش ما راجع به شبکات اجتماعی است.
مطمئن هستم که شما از یکی از شبکه‌های اجتماعی امروزی که تمام نوجوانان استفاده میکنن شنیده باشین و یک اکانت داشته باشین. این بخش ما قسمت که گفتم این میال راجع به شبکات اجتماعی است که خوبیاش چی است، بدیاش چی است، چطور باید ازش استفاده کنیم. کانادا که هستن زیادتر از یوتیوب و فیسبوک استفاده میکنن و ما نوجوانان زیادتر از اینستاگرام و سنپ چت استفاده میکنیم و در اواخر تیک تاک هم بسیار زیاد مشهور شده که زیادتر از نوجوانان حتما تیک تاک دارن. زیادتر از 97% نوجوانایی که سنشان در بین 13 و 17 شبکات اجتماعی را استفاده میکنن. فقط کمتر از 3% نوجوانان استفاده نمیکنن. باورتان میشه که نوجوانای بین سن 13 و 18 تا 8 ساعت هم میتونن که در شبکات اجتماعی روز مصروف باشن و طفلای بین سن 8 و 12 تا 6 ساعت هم میتونن که تفریح کنن در شبکات اجتماعی که بسیار زیاد وقت است. در شبکات اجتماعی و استفاده تکنولوژی بی حد بی اندازه است. در 8 ساعت و 6 ساعت دکترها میگن که زیادتر از 2 ساعت نباید آدم سفری کنه در شبکه‌های اجتماعی و تکنولوژی زیادتر از 2 ساعت استفاده نکنه. حالا براتون بعض خوبی‌ها و بدیهای شبکات اجتماعی هم میگم. اول شروع میکنیم امروز خوبیاش. اولی خوبیش ما امروز فامیل خود و دوستان خود به تماس میباشیم و با یک جا میباشیم و همیشه میتونیم امروزشون صحبت کنیم و با نفرای نو معرفی میشیم. دومین خوبیش ایست که ما به بسیار زودی میتونیم که از خبرهای نو خبر شویم و معلومات زیاد از طریق شبکه‌های اجتماعی میتونیم که بگیریم. مثلا اگر ما میخوایم که بفهمیم یک ذره معلومات پیدا کنیم راجع به فرض کنیم سرطان، میتونیم در گوگل سرچ کنیم و در گوگل پیدا میشه برای ما جوابش. بسیار زیاد امکانات می داشته باشیم با استفاده کردن شبکه‌های اجتماعی که بزنس‌های خود توسعه بدیم و میتونیم که بزنس خود بسیار زیاد موفق بسازیم از طریق شبکه‌های اجتماعی. مثلا میتونیم که عکس‌های چیزای نو که ما بیاریم با بزنس خود و یا با دکان خود پست کنیم در اینستاگرام و حتما فالوورهای ما میبینن و خبر میشن که چی نو است چی نیست. آخرین خوبیش ایست که ما میتونیم نظر خود با دنیا شریک بسازیم و صدای خود میتونیم بلند کنیم. البته ما نباید از این خوبی سوء استفاده کنیم و گپ‌های بد بزنیم در شبکات اجتماعی که متاسفانه یک تعداد زیاد مردم هستن که این کار انجام میدن. حالا براتون بدیهای شبکات اجتماعی رو میگم. و زندگی واقعی را و واقعیت‌های زندگی را شما پنهان میکنه. چطور؟ شاید یک عکس یک دختره که ببینین در شبکات اجتماعی که خنده میکنه. وقتی که دختر میبینین حتما فکر میکنین که اوه این چقدر خوش است، همیشه خنده است به لبایش، هیچ تشویش نداره به زندگی، مثل ما وره که غمگین هستم، همیشه زیاد تشویش میکنم در زندگی، زیاد غم دارم در زندگی. اما شما از زندگی از اون خبر ندارین که چی را تیر میکنه، همیشه به لبایش خنده است یا خیر. خب خرابی دیگهش ایست که زیاد وقت سفری کردن قسمه که گفتم در تکنولوژی با چشمای ما نقص میکنن، با چشمای ما بسیار نقص میکنن و مجبور میشیم که عینک بپوشیم. ما اگر به حد بی اندازه از شبکات اجتماعی استفاده کنیم میتونیم دچار دپرشن شویم و دیگر ای که با چیزایی که ما نباید ببینیم در سن خورد همراهشان آشنا میشیم. چیزایی که ما باید از
یک ذره کلان شویم، امرایش آشنا شویم. در متاسفانه از طریق شبکات اجتماعی میتونیم که ببینیم و ازشان خبر شویم. وقتی که ما زیاد از شبکات اجتماعی استفاده کنیم ما معتاد میشیم و این بسیار یک گپ خراب است. ما هیچ نمیتونیم که یک دقیقه خود بدون شبکات اجتماعی سپری کنیم و این نمی کل دیگه پا راست است. دوستای عزیز، من بعض دوستا دارم که بیخی هیچ نمیتونن که تلفن خود نگاه کنه، هیچ، همیشه یاد اینستاگرام هستن، یاد تیک تاک هستن، یاد یوتیوب هستن، ویدیوهای نو میبینن. اینقدر معتاد شدن به این مرض متاسفانه دوستای عزیز که حتی درسشان از دستشان میره. ما چرا درس خود از خاطر شبکات اجتماعی و دیدن نزدیک خواننده کانادا چی پوشیده بود در کنسرت دینشا ما درس خود از دست دادیم؟ چرا؟ خب متاسفانه از طریق شبکات اجتماعی زیاد مردم سر نفرهای دیگر شخند میزنن و اون نفر سر شخند میزنن اینقدر بس سطح روانیش و حالت روانیش بسیار نقص میکنن و دچار به حد به اندازه زیاد مشکلات میشه و این گپ خوب نیست. قسمی که گفتم دوستای عزیز، نباید از داشتن یک صدا و شریک کردن نظر خود با دیگران ما سوء استفاده کنیم، دو بزنیم، مردم بیگناه را گپای خراب بزنیم و چیزایی که هیچ بر سن سال ما مناسب نیست در اکانت خود نشر کنیم. خوب نیست دوستای عزیز. خدا ناق و ناق در مشکلات که وقت است در شبکات اجتماعی خودم دخیل نسازین. یعنی دو نفر جنگ دارن، شما طرف یکیش نگیرین، یعنی از نظر هر دویشان ببینین. از خاطر وقتی که امر یک نفر یک جا شدید، نفر مقابل امر دشمن میشه و حالا کماندای از او همت با اجازه تانشت میزنه تانه که یارب. This part of the show, my friends, is going to be about social media. As you all know, many teens use social media these days. Adults mostly use YouTube and Facebook. And teens mostly use Instagram, Snapchat, and during the last couple of years, TikTok has become very famous. 97% of teens between the age of 13 and 17 use what? Social media and have at least one social media app on their phones. Can you believe that teens between the age of 13 and 18 spend up to 8 hours on social media, and kids between the age of 8 to 12 spend up to 6 hours on social media? This is just too much. Doctors recommend no more than 2 hours of screen time. So it's really bad for their eyes. I'm going to share with you some of the good facts and benefits of having a social media account and some of the cons and negative things about using social media. First of all, we get to stay connected with our friends and family, and we can also meet new people through having a social media account. We will have quick access to the latest news and get lots of information through these social media apps. For example, if we want to learn about cancer, we can just search on Google and we'll find a ton of information. We will also have lots of opportunities to expand our business and start a new business. We can post new things that we're going to be selling on our accounts, and our followers or shoppers can see, and it'll help make our business very successful. And finally, we get to share our opinion with others and raise our voice and not be quiet about things. Of course, we should not use this pro and benefit in a bad way.
and swear at people. Some of the bad things about having a social media account include us being far away from the truth. Social media apps hide the truth between reality and our dream world. For example, you might see a picture of a girl on social media who's smiling. And when you look at her, you're probably going to think, oh my God, she's so happy in life. She doesn't have any stresses in life like I do. I'm so depressed and sad. But you don't know about her life. You don't know if she's actually happy or not, if she's always smiling or not. Increased usage can lead to eye damage, like I said before. And also, we can unfortunately get depression because of using too much social media. And we will also be introduced to inappropriate content that we shouldn't be seeing at our age. If we use too much of social media accounts, we will get addicted to them. We should not, as I said, not use our opportunity of sharing our voice in a bad way. And we should not bully others, because if we bully others, their mental health is going to be a mess and they will be in a lot of trouble. And friends, just make sure you use social media in a good way. بسیار تشکر از توجهتان. لطفاً برنامه نگینه را از دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنید. سال نوتان مبارک. الله نگهدارتان.